بله. آقا عرض کنم خدمتتون که در مورد 140 سال پارسی چند کلمه می‌خواستم عرض کنم خدمتتون. یه مطلب اسم شبکه ها را نبرید. بله. بله. بگید یکی از شبکه‌های وهابی. بله. در این شبکه که آقای ملازاده اینطور وقیحانه به مقدسات ما توهین میکنن، اگر واقعا عرضه به شرف داره بیاد واقعا بحث بکنه، حرف منطقی بزنه. چرا توهین میکنه این همه؟ واقعا من وقتی چندین بار برنامه‌های ایشون رو نگاه کردم واقعا اصلا به صبرم به قول معروف آخر رسیده. واقعا یه کاری بکنید و ایشون رو بیش از اندازه رسوا کنید و خلاصه خیلی متشکرم، خیلی ممنون. دست شما درد نکنه، ممنونیم. البته من از بینندگان عزیز تقاضا میکنم دارن زنگ میزنن اسم شبکه رو نبرن، اسم افراد رو هم نبرن. این فردی که نامش رو میبرید اصلا فضای شبکه ولایت رو آلوده میکنه. این فرد به قدری پست و رذل که اصلا یعنی من معتقدم اسم شیطان رو 1000 بار بردن بهتر از اسم همچه افرادی که جز فوش و اهانت هیچی بلد نیستن. حالا من نمیدونم پدر مادرش اینطوری تربیت کرده یا نه. حالا انشالله من همینجا عرض میکنم این آقایان دست بردارن از دولت عربستان سعودی و از سرانشون. امیدوارم انشالله حرف من به گوششون برسه. قطعا هم من برای مفتی اعظم چیز میکنم، فکس خواهم کرد. اگر جلوی این لاطائلاتی که در شبکه های مختلف چه نور چه وصال چه جاهای دیگر علیه شیعه هست جلوش نگیرن، ما افشاگری هایی میکنیم، کلیب هایی از سران خلاصه وهابی، از خود جناب عبدالعزیزش گرفته، فیصلش گرفته، برایش ملک عبدالله، ملک فهد، مطالبی کلیب هایی پخش میکنیم که آبرو و حیثیت برای اینا نمانه. من دارم رسما اعلام میکنم جلوی اینها را بگیرن. اگر نگرفتند بدانن که خلاصه ما اگر به قول اون رومان بگیره دیگه به هیچ وجهی خلاصه ملاحظه‌ای نخواهیم کرد. مستند مطالبی رو پخش میکنیم از سران وهابی که اینها برای همیشه از شرمندگی نتونن سرشون رو بلند کنن و حتی اینها را تلاش میکنیم هم به زبان عربی، هم به زبان فارسی، هم به زبان انگلیسی به صورت کلیپ در تمام سایت ها و در تمام برای شما عرض کنم شبکه هایی که امکان داره در اونجا بفرستیم میفرستیم. اگر چنانچه مردم خود عربستان این کلیپ ها را دیدن و شورش کردن علیه دولت عربستان از ما گلایه نکنن. این حق دفاع را امیدواریم که انشالله هم جناب آل شیخ که من نسبت به ایشون علاقمند هستم و ایشون را آدم مؤدبی دیدم برخلاف بن باز و خود جناب ملک عبدالله هم آدم مؤدبی هست. از اینها من میخوام جلوی این اشرار را بگیرن، این لاطائلات و این مطالب نادرست و خلاف را تو این شبکه ها پخش نکنن. در غیر این صورت ما مقابله به مثل میکنیم، کاری میکنیم که کارستان باشه به حول قوه الهی.